یه سلام دوباره عرض میکنم خدمتون و خب طبق خواسته شما اومدیم برنج آبکش رو بهتون آموزش بدم. ولی یه چیز در مورد آمار یوتیوب هم بهتون بگم. تقریبا بالای 76% از کسایی که فیلمامو نگاه میکنن مرد هستن و تبریک میگم که آقایون انقدر به فکر آشپزی هستن. واقعا من فکر میکردم خانوما زیاد نگاه میکنن، ولی خب آمارهای یوتیوب هم در آوردم. بعد از این اندازه که بهتون گفتم فیلم ها رو نگاه میکنن، حالا فاصله سنی هاشون تقریبا از 25 سال شروع میشه تا 45 سال، ولی مثلا یه چی تو اولوش 15% الی 20% هم بالای 50 سال فیلم ها رو نگاه میکنن. خب این خیلی خوب و خوشحال کننده است که آقایون انقدر به آشپزی علاقه دارن. بعد اینا حالا حق البته فیلم آقایون کبابای خوبی میپزن، باربیکیوهای خوبی میزنن. بعد نه اینکه خانم‌ها این کارو نمیتونن بکنن، ولی اینکه خب کبابا خیلی طرفدار داشته و دوست داشته. امروز من بهتون خیلی وقت قول دادم که برنج آبکش رو بهتون آموزش بدم و پیرامونش یه مقداری صحبت بکنم. برنج واقعا یه معضل دم کردنش و دون بودنش. چلو با پلو فرق میکنه. چلو کبابیات چلو که میدادن برنجاشون دونه دون بود و خیلی قشنگ در میومد و شما خوردنش لذت میبرید. ولی پلو داستانش متفاوته. پلو همیشه با یه چیزی میکس میشه، ولی چلو میکس نمیشه. اینن چلو کباب، چلو برگ، چلو کوبیده. این برنج ساده رو بهش میگن چلو و برنجی که مخلوط میشه با چیزی میشه پلو. مثلا زرشک پلو، شیویت پلو، باقالی پلو، اینا همه غذاهایی هستند که ترکیب میشن. خب برنجی که من گرفتم، این برنج هم میتونید نزدیک بگیری. برنج سفید نیستش، برنجی که رنگش زرده. برنج ایرانی هم من یه کلیپ گذاشتم پیرامون روش تشخیص برنج خوب از بد. من که چجوری تشخیص بدید چه برنجی خوبه و چه برنجی بده. یه مقداری من پیرامون برنج بهتون میگم، اون دانشش رو بهتون انتقال میدم تا بدونید. برنج هندی یا پاکستانی اگه استفاده بکنید حتما روی بسته هاشو نگاه بکنید، نوشته برنج دونه بلند و دونه کوتاهش هم نوشته و حتی سایزاشو زده. مثلا 2111 داره، 2134 داره، اندازه های مختلف داره. اگه روش مطالعه بکنید، یا نه اگه خواستید که یه برنج استخونی خوب بگیرید، برنجی که کاملا ری کنه و قدش بزرگتر بشه، حتما با فروشندش مشورت کنید. خیلی هاشون خب میاد نوشته هندی داره و پاکستانی کسی با ایرانی‌ها نمیتونن بخونن، ولی خب انگلیسیش هم هستش. من همیشه که برنج میخرم انگلیسیشو دیدم. برنجی که خودم استفاده میکنم برنج ازغانه. الان تقریبا چند سالی استفاده میکنم. برنج خوب برای من ویژگیش اینه که چه یه پرس ازش دم کنم، چه 100 تا پرس ازش دم کنم، این برنج خراب نشه، خوب قد بکشه، طعم خوبی داشته باشه و بو نده. حالا کاری که میکنیم برای اینکه یه عطر خاصی داره برنج هندی و پاکستانی، برای اینکه اون عطر رو بگیریم همیشه یک قاشق آب لیمو به آبتون که داره میجوشه اضافه بکنید و برنجتون رو داخلش بریزید. این باعث میشه که هم قلخورش بره بالا، همین که برنجتون خورد نشه. قدیما آشپزا شاید شماها ندونید جوهر لیمو تو آب میریختن برای اینکه برنج بیشتر قل بخوره و بیشتر ری بکنه. این آب لیمو باعث میشه که حتی همین یه قاشق باعث میشه که اون بوی بد برنج هم گرفته بشه. خب حالا یه مطلب در مورد برنج آبکش بهتون میگم. شستنش خیلی شرطه. قدیما ما از سنگ نمک استفاده میکردیم. همین برنج رو آب میریختیم روش، یه پارچه سنگ نمک ها رو توش میذاشتیم، فردا که میومدیم مغازه برنجمون رو دم میکردیم. ولی دیگه این برنج نیازی به این کارا نداره. برنج هندی و پاکستانی. اگه برنج ایرانی داشتید، اگه خواستید خیس بخوره، همین کارو بکنید. به اندازه‌ای که تقریبا روی برنج 2 انگوش الی 3 انگوش بعد شستن آب باشه کفایت میکنه. روش یه پارچه تنظیف میندازید و سنگ نمک میذارید. نه اینکه نمک آماده شده یا نمک شیمیایی بگیرید، اون باعث خورد شدن برنج ایرانی میشه. فقط نمک سنگ. اگرم خواستید داخل آبش بریزید، میتونید از نمک تصفیه شده معمولی استفاده بکنید. ولی اگه بیایید نمک معمولی رو بریزید، نمکی که پودر بریزید، تمام برنج ایرانی رو خورد میکنه. اینا همه آشپزان میدونن. حالا
برنج ایرانی با بخار میپزه، ولی برنج پاکستانی یا هندی نیازی نیستش که شما بخواید 100% بخار پزش بکنید. یعنی چی؟ برنج ایرانی وقتی باید بذارید تو آب بجوشه و زمانی که خواستید ازش تست بگیرید یه گاز کوچیک بهش میزنید یا پرتش میکنید روی آبکش. اینا قلقاییه که میتونید بشناسید. برنج اینجوری پرت بکنید رو آبکش، اگه بپره یه مقدار زیاد نه، اگه زیاد بپره یعنی هنوز نپخته، ولی یه مقدار کم بپره رو آبکش یعنی که اون برنج آماده شده. ولی برنج ایرانی اگه خواستید بپزید و تو خارج از کشورم تشریف دارید، برنج ایرانی هستن اینجا فروشگاه‌های مختلف میفروشن و منم خودم خریدم. برنج ایرانی رو همیشه زنده برش دارید. زنده برداری یعنی وقتی که گاز میزنید برنج رویش نرم باشه ولی مغزش یه خرش بکنه. اون وقت برنج رو داخل قابلمه میریزید، مقداری آب روغن درست میکنید، تو اطرافش بعد اینکه گرد کردید میریزید و با بخار پخته میشه. در غیر این صورت این کارو کنید نمیتونید برنج در بیارید. برنج آبکش اینن چلویی بخواید در بیارید، اون برنج حتما باید بخار پز بشه. ولی حالا پیرامون این برنج بهتون میگم، برای شستنش اولین کاری که میکنیم داخل ظرف آب میریزیم، زیاد باش بازی نمیکنیم. برنج هندی و پاکستانی نیاز دارن که داخل آب برن تا اینکه اون لعاب خودشون رو ول بکنن. خب حالا من زمان دارم میتونم این کارو بکنم، ولی یه موقعی هم هست که من زمان ندارم. بهترین زمان برای خیس کردن برنج هندی و پاکستانی بین 20 تا 40 دقیقه است، ولی بستگی داره با چه آبی شسته بشه و تو چه آبی اینو بخوای خیس بکنینش. ولی من یه روش دیگه هم بهتون آموزش میدم که شما این زمانو میتونید کوتاه‌تر بکنید. برنجتون رو ظرف 15 دقیقه میتونید، من این برنج رو فقط میشورم که آشغالش بره، ظرف مدت کوتاه‌تری بهتون یه روش یاد میدم با این برنج که شما خیلی راحت‌تر برنج رو خیس بکنینش. این برنج منه، من این آبم هم آب جوشه چون صداش زیاد بود قبل جوش آوردم. من آب داغ میریزم، با آب داغ حدالمقدور آبی که به دمای جوش نزدیکتر باشه، یعنی یه چیز معادل 90 درجه یا آب 90 درجه باشه. ببینید من اینو میریزم و تقریبا شاید باورتون نشه 10 دقیقه بعد برنج من آماده است. ولی من نمک بهش هیچ وقت اضافه نمی کنم و شما هم اضافه نکنید. باورتون نمیشه، من تو رستوران میرفتم ساعت 11 وقتی میرسیدم تو رستوران، من بعد ساعت 12:30 باید 100 پرس برنج میزدم. تنها کاری که میکردم همیشه آب جوشم آماده بود، آب جوش رو میذاشتم برنجم به مدت 15 دقیقه خیس میخورد. و نمکمو من توی قابلمه همیشه اضافه میکنم چون این برنج ایرانی نیستش من بخوام خیسش کنم. و حالا من بهتون نشون میدم موقع آبکش کردن چند برابر اندازه معمولیش میشه. الان شما اینو نگاه کنید، این برنج رو برام میتونید نزدیک بگیریم. این برنج رو ببینید چقدر کوچیکه، ولی من بهتون نشون میدم دقیقاً این 2 الی 3 برابر اندازه معمولیش ری میکنه. حالا وقتی که آبم جوش اومد میگیرم و بهتون نشون. تو این مدت زمانی که من گذاشتم برنج استراحت بکنه زمان زیادی نبود، ولی از آب داغ استفاده کردم و مدتش تقریبا شد 15 دقیقه تایم گرفتم. اگه شما میخوای از روی این رسیپی درست بکنی دیگه دچار مشکل نشید. برنجی که من پیمونه کردم 4 تا پیمونه از پیمونش کردم و اینکه خب الان نمای نزدیک برنج برام میگیری. اون برنج خشک ببینید، این برنج الان این برنج نپختشه و اینم برنجی که داخل آب گذاشتم خیس خورده. هم حجمش بزرگتر شد و همین که رنگش بهتر شد. خیلیا برمیگردن میگن اگه برنج آب جوش بریزی خراب میشه. من رو برنج 100 تامس برای 100 پرسم، چون من هر روز 100 پرس درست میکردم، برای 100 پرسم من اینو امتحان کردم خراب نشده. چیزی که خودم استفاده کردم و همیشه بهتون میگم، نه اینکه تو گوگل سرچ کرده باشم یا یه کتاب آشپزی خونده باشم. زمانهایی که من وقت نداشتم، یعنی ساعت 11 من رسیده بودم در مغازه، 12:30 بعد غذا میدادم، مجبور بودم که برنجم و این کارو میکردم. حالا موقع پختنشم بهتون یه تکنیک یاد میدم
که برنجتون هم قد بیشتری بکشه و همین که خیلی سریعتر آماده بشه و عیناً چلو کبابی دونه دونه در بیاد. خب حالا پای گاز بهتون نشون. من آب برنجم رو خالی کردم و اینکه خب اون آب با لعاب قرار نیستش که توی ظرفم هم بره و بجوشه. خب حالا من به آب جوشم رو ببینید، من برای 4 تا برنج اگه میخواید برنجتون خوب بپزه و اینکه خوب قل بخوره و خوب ری کنه، باید آب به یه اندازه‌ای باشه که برنج کاملا داخلش شناور باشه. آب کم نریزید. وقتی که آب کم میریزید برنج یه سری شبیه کته در میاد، حتی برنج آبکششون. اجازه بدید که فضا داشته باشه. اولین کاری که میکنم من نمکم رو میریزم. ببینید من ظرفم بزرگه و تقریبا از 3 تا قاشق چایخوری نمک استفاده میکنم و من زیادم دوست ندارم برنجم شور بشه. ولی شما میتونید حتما این آبو تستش بکنید. آب باید خوش نمک باشه. نمیگم آب شور باشه، ولی باید کاملا نمک رو داخلش احساس بکنید و این نمک سریعا جذبش میشه. این الان نمک عالیه، چون من با آب جوش خیس کردم زیاد پر نمکش نمیکنم. حالا برای 4 تا یه قاشق چایخوری هم آب لیمو اضافه میکنم بهش. این آب لیمو باعث سفیدتر شدنش میشه و اینکه کمک میکنه قلخورش بالا بره، بیشتر بجوشه و اینکه بیشتر ری کنه. به اندازه یه قاشق غذاخوری هم روغن میریزم. اگه روغن بخواید زیاد بریزید داخلش، خود روغن باعث له شدنش میشه. حالا ما میخوایم این برنج رو سریع درستش بکنیم. یه مقداری میذاریم برنج نرمتر بشه و راحتتر پخته بشه. من شعله‌اش رو کم کردم که بخار نکنه. خب فقط میخوام بهتون یه چیز نشون بدم. ببینید الان برنج منو نگاه کنید. این برنج منه و چقدرم فضا داره. تقریبا به اندازه 4 انگشت روش آبه. یعنی زمانی که برنج رو ریختید داخل ظرفتون، حالا هر اندازه‌ای بود، باید اون فضا رو هم در نظر بگیرید که این برنج چقدر باید فضا داشته باشه. هر مقداری که بیشتر فضا داشته باشه خیلی راحت‌تر میجوشه و بهتر درست میشه. و حالا موقع جوشیدنش من تکنیکش رو بهتون یاد میدم. الان اجازه میدیم به مدت 10 دقیقه بجوشه و من بهتون زمانی که آماده شد دقیقاً تایمش رو میگم چقدر. خب من برنجم آماده شد و اینکه دقیقاً براتون تایم گرفتم. اگه با آب جوش کتری برنجتون رو خواستید دم بکنید، حالا آب جوش، هر آب جوشی خواستید برنجتون رو خیس بکنید، آب داغ رو بریزید رو برنجتون 15 دقیقه بمونه و برای جوشیدنش من دقیقاً 5 دقیقه و نیم گذاشتم جوشیدش. اینم تایم دقیقش. خب حالا فقط اگر نمای نزدیک بگیری یه قلقی این برنج هندی و پاکستانی بهتون بگم، دونه بلندشون. ببینید این برنج الان دقیقاً قد کشیده و ری کرده، میبینید. حالا زمانی که میخواید متوجه بشید یه فشار میدید و کاملا به راحتی له میشه. ما نمیخوایم خمیرم در بیاد، میخوایم عیناً برنج چلویی خوب در بیاد. ولی زمانی که از نزدیک این برنج رو نگاه میکنید ترکای ریزی روش ایجاد میشه، یعنی بهترین زمان برای آبکش کردن اون برنجه. حالا شایدم اینجا به خاطر نور، بد بودن نور، زیاد من متوجه، چشم انسان خطا میکنه و انسان خوب متوجه نمیشه. ببینید الان کاملا یه ترکه ریزی روی این برنج هستش. ما گفتیم برنج سفید رو که داریم یاد میدیم، خب بهتره که کنارش هم ما یه چیز دیگه هم یاد بدیم. حالا که داریم برنج سفید رو درست میکنیم، بهتر اینه که البته برای شستن برنج از آب ولرم استفاده کنید، خیلی بهتره تا آب سرد. خب من شیویت پلو رو هم بهتون میگم. اون شیویت پلویی که خودم همیشه درست میکنم، یه مقداری روغن کف مایتابه‌مو میریزم، یه مقدار خیلی کم، زیاد موافق نیستم با روغن، ولی
همیشه هم روغنای گیاهی استفاده میکنم یا روغن برنج میگیرم. کف ظرفمو کاملا من چربش میکنم و نون منم این نونای لبنانی وسط وازش میکنم و به شکل یه تیکه درش میارم. خب حالا برای شیوید پلو من 3 تا دونه حبه سیر دارم. این سیر رو شاید خیلی دوست داشته باشم و خیلی دوست نداشته باشم، ولی من وقتی که شیوید پلو میخورم دوست دارم اون عطر سیر عینن شیوید پلو شما زیر بینیم بیاد و احساسش بکنم. خب حالا برنج حتما خاطرتون باشه که بهش یه برگردون بزنید. میبینید وقتی که برگردون میزنید تکلیفتون با برنجتون معلومه دیگه، زیادم آبدار نمیشه. من یه مقداری از برنجم و وسط، همیشه خاطرتون باشه برنج رو همیشه از وسط سرازیر بکنید. یه مقداری که اینو من برنج سرازیر کردم یه حبه از سیرم رو میندازم و کمی هم شیوید بهش اضافه میکنم. خب یه مرحله دیگه و یه تیکه سیر میذارم، یه ذره شیوید خوش. البته خانوما که ماشاءالله همه استادن برای اون آقایونی که هنوز متأهل نشدن و خودشون برای خودشون غذا درست میکنن، اینم شیوید نه زیاد بریزید نه کم بریزید. البته خب یه سری خیلی پرشیوید دوست دارن ولی زیادم خوشمزه نمیشه و به تلخی میزنه اگه سبزیش زیاد بشه. حالا اگرم شیوید خشک دوست نداشتید شیوید تازه. حالا به خصوص کسایی که تو رستورانن میان ورمیدارن آبکشو، همیشه اینجوری فکر میکنن که این یه کار خیلی پرفشناله، آبکشو اینجوری میکوبن لبه قابلمه، ولی هیچ وقت این کارو نکنید. با کوبیدن این برنجتون رو خراب میکنید. حساب بکنید مثلا 100 تا برنج دارید آبکش میکنید، بخواید 10 تا آبکش رو اینجوری بکوبید روی قابلمه، تمام اون برنج میره پایین و فروکش میکنه و برنجتون له میشه. خب تو مرحله آخر من دوباره یه مقداری شیوید بهش اضافه میکنم. حالا تو این مرحله اگه دوست داشتید یه سری از شیوید پلوها 2 رنگ و 3 رنگه. اگه دوست داشتید زعفرون غلیظ دم کنید، زیادم آبدار نباشه و تو دور این برنج به صورت نواری بریزید و وقتی که برنج آماده میشه دارید هم میزنید یه مقداری از برنج رنگشون سبز میشه، مقداری زرد میشه و مقدارش سفید میمونه. شیوید پلوتون چند رنگ در میادش. خب من اینو میذارم تو گاز و شعله رو یک مقداری بیشتر از حد معمول میکنم و در قابلمه رو میذارم. وقتی که متوجه شدم بخار کرده اون وقتی که در رو ور میدارم، دمکنی رو میذارم و برنجم رو زیرش رو کم میکنم. حالا وقتی که برنجم آماده شد فیلم میگیرم و بهتون نشون. برنج من آماده شد و من دیگه بهتون نشون میدم، میتونید برام نزدیک بگیرید. برنج کاملا دونه دون در اومده. ببینید وقتی که دستو تکون میدید هیچ کدوم از برنجا به هم نچسبیده. و بعد از اینم که همیشه خاطرتون باشه بعد اینکه برنج رو دم کردید اگه خواستید بهش روغن اضافه کنید حتما روغن داغ اضافه کنید بهش و با کفگیر موقع هم زدن خیلی مراقبش باشید که اول اونایی که بالاست همیشه دونتره و اونایی که پایین ترن یه مقدار سفتره، اونا رو باید خیلی مراقب باشید و بغل همیشه کفگیر بزنید. امیدوارم که این فیلم برنج آبکش هم یاد گرفته باشید. تا فیلم بعدی خدا یار و نگهدارتون.